وقتی میشنویم یه خانمی شوگر ددی داره، اولین تصویری که میاد توی ذهنمون اینه که یک خانم جوونی با یک آقای مسنی وارد رابطه شده. اون آقا از زیبایی و جوونی اون خانم استفاده میکنه. اون خانم هم از پول اون آقای مسن بهره میبره. درسته؟ اما شخصیت‌های پرونده امروز ما برای چیزهای دارکتری با هم وارد رابطه شدن. چیزهای دارکی که هرگز نباید توی رابطه شوگر ددی شوگر بیبیشون اتفاق می افتاد. درود، وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. پس اگر محتوای جنایی رو دوست دارید، همین الان از زیر همین ویدیو میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید و لایک باتن رو هم بزنید که من خوشحال شم و انرژی بیشتری داشته باشم برای ادامه فعالیت. بریم سراغ پرونده امروز. پرونده امروز توی آمریکا اتفاق میفته و میخوایم بریم سراغ یکی از شخصیت‌های اصلی داستانمون به اسم سیدنی لوف. سیدنی توی 21 آگوست سال 1993 به دنیا اومد. سیدنی یه خواهر و برادر دیگه هم داشت و خانواده‌شون بسیار خانواده صمیمی بود. از این خانواده هایی که بچه‌ها همه چیزو با پدر و مادرشون به اشتراک میذارن. پدر و مادر یه فضای خیلی راحتی رو به بچه‌هاشون میدادن. اسم مادرش سوزی بود. شغل مادرش خیلی جالب بود. نمیدونم معادل فارسی این شغل چی میشه. میشه گفت متخصص تحصیلات بود. یه توضیح کوچیکی میدم، اگر که معادل فارسی این شغل رو میدونید برای من بنویسید. وظیفه مادرش این بود که درس هایی که توی مدارس مختلف آموزش داده میشه، کتاب هایی که به عنوان کتاب آموزشی میان، اینا رو مورد بررسی و تجزیه تحلیل قرار بده و هر از گاهی اگه قراره یه سری از درس ها رو عوض کنن توی سیستم آموزشی، زیر نظر سوزی و حالا اعضای تیمش این کار انجام شه. اسم پدرش جورج بود. اتفاقا پدرش هم توی مدرسه کار میکرد، مدیر مدرسه بود. خب داشتن مادری که توی مدرسه کار میکنه در رابطه با آموزش و پرورش شغلش، پدری که مدیر مدرسه است، باعث میشه که سیدنی کلاً دوران کودکی و تحصیلاتش خیلی عالی پیش بره. ساپورت زیادی داشت از سمت خانواده‌اش و البته خود سیدنی هم خیلی علاقه‌مند بود به درس. دختر زرنگی بود، دختر باهوشی بود و در کنار این علاقه به درس، در کنار این دوران کودکی نرمال و سالم و شادی که داره میگذرونه، خیلی هم به ورزش علاقه داشت. مثلا توی بسکتبال خیلی حرفه‌ای بود، گلف باز ماهری بود و توی اوقات فراغتش عاشق این بود که بره برای ماهیگیری. توی دوران نوجوانیش یک مشکل فیزیکی براش به وجود میاد، دچار انحراف ستون فقرات میشه. من خیلی تحقیق کردم، متوجه نشدم که این مشکل فیزیکی همین جوری اتفاقی براش به وجود اومده یا بر اثر یکی از بارهایی که داشته ورزش میکرده این مشکل براش به وجود اومده. هیچ جای موضوع رو منشن نکرده بودن. این انحراف در ستون فقرات شامل چه چیزایی میشه؟ گاهی اوقات باعث میشه طرف شونه‌های نابرابر داشته باشه، کمرش نامتقارن باشه. یعنی وقتی به بدن این افراد نگاه میکنید متوجه میشید که تقارن وجود نداره. مثلا یه قسمت بدنشون، سمت راست بدنشون با سمت چپ شکلش یکم فرق میکنه و اگر درمان نشه اختلالات قلبی به وجود میاره، توی ریه مشکل به وجود میاره و خب بدن شکلش تغییر میکنه. خیلی ها دوست ندارن شیپ بدنشون، ظاهرشون بد باشه. مشکلات کمردرد براشون به وجود میاره. برای همین دکترش بهش میگه که دیگه نباید ورزش‌های سنگین رو انجام بدی. یعنی بسکتبال و گلف که از ورزش‌های مورد علاقش بود و در طول هفته ساعت‌های زیادی رو براشون وقت میذاشت و باید کلاً میبوسید میذاش کنار. اما خب همچنان میتونست بره ماهیگیری، به خاطر اینکه ماهیگیری همونطوری که میدونید اونقدر تحرک نیاز نداره، کلاً استایلش، داستانش فرق میکنه. یه چیز دیگه هم که از سیدنی به نظرم جالبه بدونیم اینه که بسیار حیوان دوست بود. یک
انیمال لاور خیلی بزرگ بود. عاشق انواع و اقسام حیوونا بود و یه گربه هم داشت به اسم میمزی. رفته رفته که سنش بیشتر میشه، وارد دوران جوانی میشه، زیبا و زیباتر میشه. یه دختری بود با موهای بلند، چشمهای آبی، صورتی بسیار جذاب. از این صورتهایی که همیشه یک لبخند روی چهرش هست. وقتی بهشون نگاه میکنید هم حس آرامش بهتون دست میده. همین که از چشماش میبینید داره شیطنت میباره. سیدنی بسیار دختر شجاع و ماجراجویی هم بود. از شجاعتش اگر بخوام یه مثال براتون بزنم، مثلا یک باری که کوچیکتر بود، سنش کمتر بود، برای خواهرش یک خفگی اتفاق میفته. داشت یه چیزی میخورد، یک خوراکی میخورد و میپره توی گلوش. تنها بودن و سیدنی کسی بود که میاد میزنه پشت خواهرش، یه ذره گلوشو تکون میده و باعث میشه که اون چیزی که تو گلوی خواهرش گیر کرده بود بیاد بیرون و خواهرش زنده بمونه، نجات پیدا کنه. این در حالیه که خود سیدنی هم سنش خیلی کمه ها، کودکه. دوران تحصیلش که تموم میشه نمیدونست باید چی کار کنه، چه رشته‌ای رو باید توی دانشگاه بخونه یا سراغ چه شغلی بره. برای همین میگه بذار حالا فعلا یه جا برای یک شغل ساده اپلای کنم، یه مدت این شغل رو انجام بدم تا حالا به مرور زمان توی این مسیر زندگی ببینم میخوام چه چیزی رو ادامه بدم. دوست دارم که درس رو ادامه بدم، دوست دارم که وارد حرفه خاصی، وارد بازار کار خاصی بشم. به عنوان منشی میره توی یک شرکت و مشغول به کار کردن میشه. اما این شغلی که قبول کرده بود توی شهر کناری بود. البته فاصله خیلی کمی بود از این شهر تا شهری که خانواده‌اش حضور داشتن و مجبور میشه که شهرش رو عوض کنه. این به این معنا نبود که ارتباطش کم رنگ شه با خانواده‌اش، با دوستانش، دوستان دوران کودکیش. نه، همچنان ارتباط بسیار صمیمی با اعضای خانواده و اطرافیانش رو داشت. از اونجایی که احتمالاً تا الان متوجه شدید، سیدنی خیلی هم مهربون بود. این خصوصیت اخلاقی که ما بیان میکنیم همیشه از مهربونی خیلی زیاد طرف میاد. اشخاصی که میتونن با حیوونا ارتباط خوب برقرار کنن، اشخاصی که به دوستها و خانوادهشون علاقه زیادی دارن، روابط سالمی دارن، معمولاً افرادی هستن که خیلی مهربونن. سیدنی هم همینطوری بود، خیلی مهربون بود، خیلی دلسوز بود. اگر یک کسی توی اطرافیانش به مشکلی برمیخورد، برای سیدنی مهم نبود که این آدم از اعضای خانواده و دوستای منه یا یک شخص غریبه است، مثلا یه همکاری فقط در حد اینکه هر از گاهی من ببینمش. اگر این آدم به کمک نیاز داره، پس من بلا استثنا باید بهش کمک کنم. یه دوره توی شرکتی که داشت کار میکرد متوجه میشه یکی از همکاراش از نظر مالی خیلی به مشکل خورده، در حدی که حتی اونقدری پول نداره که بتونه برای خودش یه لوکیشنی رو اجاره کنه، مثلا توی خونه‌ای زندگی کنه و از شرکتشون درخواست کرده که یه اتاق سرایدار مانند رو بهش بدن تا حالا این جایی پیدا کنه که بتونه توش زندگی کنه. و سیدنی میره به این آقا پیشنهاد میده، میگه که تو میتونی بیای با من زندگی کنی برای یه مدت. و این زندگی کردنم به این معنا نبود که پولی از این آقا دریافت کنه، خیلی دلش برای این مرد میسوزه. این آقا میره یه مدت خونه سیدنی زندگی میکنه. سیدنی بهش مهارت‌های اولیه‌ای که آدم‌ها همشون باید بلد باشن و یاد میده. مثلا بهش یاد میده که چطوری برای خودش غذا درست کنه. این آقا اصلا آشپزی بلد نبود با اینکه تنها زندگی میکرد. بهش یاد میده که چجوری کارهای داخل خونه رو باید مدیریت کنه، در کنار این که داره خارج از خونه هم کار میکنه. بهش آموزش میده که چطوری پول سیو کنه و اینجوری از نظر مالی به مشکل نخوره تا در کنار حقوقی که داره به دست میاره بدهکار نشه و بتونه یه جایی رو هم برای زندگیش بگیره. حتی یکی از دوستاش از این کار سیدنی خیلی تعجب میکنه، میگه برای چی داری به یه آدم غریبه‌ای که اصلا نمیشناسیش انقدر کمک میکنی؟ چرا آوردیش تو خونه خودت؟ داری این همه براش وقت میذاری، همچین چیزایی رو بهش آموزش میدی. تو که اصلا این آدمو نمیشناسی، چند روز اومده توی این شرکت داره کار میکنه. یعنی جزو حتی همکارایی هم نبود که بگیم قدیمیه، با سیدنی خیلی صمیمی. نه، سیدنی میگه به نظر من همه آدما ارزش دارن و زمانی که به عنوان یک انسان ما به کمک نیاز داریم
افرادی که توی شرایط کمک کردن هستن باید کمک کنن به افرادی که نیازمندن. منم الان توی شرایطی هستم که بتونم به این آقا کمک کنم، خب چرا که نه. در واقع اصلی ترین دلیلی که سیدنی به این آقا کمک کرده بود یا به خیلی های دیگه کمک میکرد به خاطر خودش بود. اگر بخوایم صادق باشیم، سیدنی متنفر بود از این که ببینه آدم‌ها توی زندگیشون دارن بابت یک یا چند موضوع عذاب میکشن، اذیت میشن. وقتی این چیزا رو میدید انقدر خاطرش به هم میریخت، انقدر اعصابش خورد میشد که نمیتونست جلوی خودش رو بگیره و میرفت که بهشون کمک کنه. توی یک دوره ای از زندگی سیدنی خودش هم درگیر بحران‌های روحی روانی میشه، درگیر افسردگی میشه و خوشبختانه توی این مسیری که درگیر افسردگی شده بود تنها نبود. خانواده‌اش، دوستاش، مادرش به خصوص همیشه حمایتشون رو داشتن، خیلی کمکش میکنن. سیدنی میره پیش روانشناس، پیش تراپیست و بعد از یک دوره‌ای گذروندن با این افراد، بعضی از قرص‌های، حالا نه خیلی قرص‌های زیاد آرام بخش، مقدار کمی قرص مصرف کردن مجدد بهبود روانیش رو به دست میاره. حالا الان این بحران‌ها و افسردگی رو پشت سر گذاشته و یک انرژی خیلی زیادی داره، خوشحاله، میگه که زندگی من انگار از نو شروع شده، یک دید جدیدتری به دنیا داره. دنیا از نظر سیدنی قشنگتر شده، وسیع‌تر شده و الان پر از انرژی و امید و شور و شوق بود برای ادامه مسیر جوونیش. درست توی همین دوره از زندگیش تصمیم میگیره که اوکی، من الان فکر میکنم از نظر روانی آمادگی این رو دارم که یک پارتنری توی زندگیم داشته باشم، یک شخصی کنار من باشه و این میشه که به فکر این میفته تا بره و پارتنری برای خودش پیدا کنه. من نمیدونم سیدنی بایسکشوال بود یا لزبیان بود، این رو هم جایی نتونستم پیدا کنم، اما در هر صورت تصمیم میگیره که با یک خانوم وارد رابطه بشه. چندین بار تلاش میکنه توی محیط‌های مختلفی که میره ارتباط برقرار کنه با خانم‌هایی که هستن، یک ارتباط دوستی و آشنایی بینشون پیش بیاد، اما خب موفق نمیشد. گاهی اوقات روش نمیشد، گاهی اوقات شرایط مساعدی نبود، گاهی اوقات میدید که اون خانم گرایشش با گرایش خودش فرق داره. مثلا اون خانم یک شخص استریت، اون خانم شخصیه که دیگر جنسگرا هست، هم جنسگرا نیست یا دو جنسگرا یا همون بایسکشوال نیست. خب خیلی شرایط برای پیدا کردن جفت مورد نظرش سخت بود و توی محیط‌های عمومی و دایره دوستان نمیتونست با کسی آشنا شه. این به سرش میاد که بذار من برم توی این اپلیکیشن های مخصوص دوستیابی و دیت، اونجاها بگردم، شاید بتونم اونجاها یک رابطه‌ای رو پیدا کنم. خوبی این اپلیکیشن ها اینه که من میتونم تمام مشخصات خودم رو بنویسم، مشخصات شخصی رو هم که بهش علاقه دارم پیدا کنم رو وارد کنم بنویسم و این اپلیکیشن ها میان مچ پیدا میکنن برای آدم. 10 تا 20 تا 50 تا مچ رو به شما نشون میدن توی هر لوکیشنی که دلتون بخواد، توی هر رنج سنی، توی هر جنسیتی که دوست داشته باشید. و خب عموما پیدا کردن یک جفت برای آدم توی چنین اپلیکیشن هایی میتونه راحت تر از این باشه که شما برید ساعت ها توی محیط های عمومی بخواید وقتتون رو بگذرونید. برای همین نرم افزار تیندر رو نصب میکنه. فکر میکنم همه تا حد زیادی با این اپلیکیشن تیندر آشنا هستید. اما خب من باز یک توضیح خیلی کوچیکی بدم. اپلیکیشن تیندر جزو اپلیکیشن های خیلی قدیمی دوستیابی از سال 2012 این اپلیکیشن راه اندازی شده. افراد داخل این اپلیکیشن باید از خودشون عکس بذارن، بایوگرافی کوتاهی از خودشون بنویسن، علایقشون رو بنویسن و هر آن چیزی که باید توی چنین وبسایت هایی، توی چنین اپلیکیشن هایی نوشته شه تا یک شخصی اینا رو بخونه، اگه خوشش اومد بهشون پیام بده و برن وارد یک قرار واقعی بشن. ما الان توی سال 2017 هستیم. سیدنی پروفایل درست کرده، عکس خودش رو آپلود کرده، مشخصات خودش رو نوشته، مشخصاتی که دوست داره از پارتنر مقابلش ببینه رو نوشته و همین میشه که با یک دختری آشنا میشه به نام آدری. من یک توضیح کوچیکی اینجا در رابطه با تیندر بهتون بدم. همونطوری که گفتم شما مشخصات خودتون رو می‌نویسید، مشخصات طرف مقابل رو هم می‌نویسید و
بعد از چندین ساعت یا حالا ممکنه توی بعضی از شرایط چند روز خود این اپلیکیشن تیندر میاد به شما نوتیفیکیشن میده، میگه نگاه کن من برات فلان قدر مچ پیدا کردم. حالا گاهی اوقات این مچ ها اگر شما خیلی سخت پسند باشید میتونه کم باشه، گاهی اوقات اگر جزئیات خیلی کلی تری داده باشید از پارتنر مورد نظرتون این مچ ها زیاده، مثلا یهو میاد به شما میگه نگاه کن من 20 تا مچ برات پیدا کردم و شما میرید این مچ ها رو چک میکنید، میبینید که خب کدوم از اینا بیشتر شبیه شخصیه که دوست دارید باهاش بیشتر آشناشید. همین اتفاق هم میفته، یه روز از سمت این اپلیکیشن براش یک نوتیفیکیشنی میاد، اپلیکیشن تیندر میگه که بیا ما برات یک مچی پیدا کردیم و آدری رو اونجا توی این مچ ها میبینه. به آدری پیام میده، آدری جوابشو میده، یه مدت با هم توی همون تیندر پیام رد و بدل میکردن و سیدنی خیلی خوشحال بود، خیلی هیجان داشت، در حدی که این موضوع رو برای تمام دوستهای دور و برش، برای تمام همکاراش تعریف میکنه که ببینید من بالاخره اون سولمیتم رو به اصطلاح پیدا کردم و بی‌صبرانه منتظرم تا با هم بریم سر قرار. امیدوارم که درست گفته باشه و دوست پسر نداشته باشه. حالا چرا این حرفا میزد که امیدوارم دوست پسر نداشته باشه؟ به خاطر اینکه خیلی پیش اومده بود سیدنی با یک خانومی آشنا شده و اون خانم در ابتدا گفته که آره من اتفاقا بایسکشوال هستم یا لزبیان هستم، همجنسگرا هستم و من هم مثل تو علاقه دارم که با یک خانم وارد رابطه شم. ولی یه مدت که میگذشت میدید ای بابا این طرف مقابلش اصلا دوست پسر داره، یعنی حالا یا دروغ گفته یا بیشتر دنبال یک رابطه گذرا بوده یا اینکه سیدنی میخواسته نفر سوم توی این رابطه باشه و این چیزی نبود که سیدنی دوست داشته باشه. سیدنی دوست نداشت نفر سوم یک رابطه باشه، دوست داشت مثل تمام روابط دیگه خودش باشه و شخص مقابلش. روز قرار گذاشتنشون نزدیک بود. سیدنی خیلی خوشحال بود. یه پست میذاره، توی اون پستی که توی فضای مجازیش منتشر کرده بود زیرش مینویسه آماده‌ام که برم سر قرار با یه دونه از این ایموجیایی که چشمش قلبیه و درست قبل از روز قرار دوباره به آدری یه پیام میزنه، میگه که ببین فقط من و تویم دیگه امروز سر قرار، درسته؟ یعنی نفر سومی با تو نمیاد و آدری میگه آره قطعاً فقط خودمون دوتاییم. قرارشون هم اینجوری بود که قرار بود توی یک لوکیشنی همو ببینن، با ماشین یک کدومشون برن یه ذره بگردن، یه مقدار وید بکشن، همدیگر رو بیشتر بشناسن و راجع به خودشون صحبت کنن. روز قرار میرسه. سیدنی و آدری همو میبینن، با ماشین سیدنی میرن میگردن، یه مقدار وید میکشن، میگن میخندن، با هم بیشتر آشنا میشن و انقدر اون قرار اول عالی پیش میره که تو همون قرار اول برنامه قرار دوم رو هم میچینن. قرار دوم رو فرداش میذارن، اما خب یک مشکل کوچیکی بود، اونم این که سیدنی تا دیر وقت که یعنی تا بعد از ظهر تا آخرین ساعت کاری سر کار بود و نمیتونست زودتر بره سر قرار. اما میگه اشکال نداره، من بعد از سر کارم به محض اینکه کارم تموم شد میرم خونه، در واقع لباسامو عوض میکنم و خودم رو به قرار میرسونم. فرداش میشه ساعت 6 سیدنی شرکت رو ترک میکنه، میره خونه، دوش میگیره، حاضر میشه، لباساشو عوض میکنه. خیلی ذوق داشت برای این قرار، انقدر ذوق زیادی داشت که تو همون حاضر شدن یه پست دیگه از خودش میذاره توی اسنپ چت و مینویسه که خیلی هیجان دارم برای رفتن سر قرار بعدی. اتفاقا مادرش همین عکس رو میبینه، این پست رو ازش میبینه و با حالت شوخی اسکرین شات میگیره از این عکس و برای سیدنی میفرسته، بهش میگه که کدوم قرار، سر چه قراری داری میری. ولی سیدنی انقدر ذوق و شوق داشت که سریع حاضر شه تا دیر سر قرار نرسه که اصلا جواب پیام مادرش رو هم نمیده. آدری به سیدنی پیام میزنه، میگه که من توی ماشین منتظرم، چقدر دیگه میرسی؟ و بالاخره سیدنی میرسه. سیدنی ماشینش رو پارک میکنه، سوار ماشین آدری میشه تا با ماشین اون برم بگردن. ما چند ساعت بیایم جلو، فرداش شده، صبح زوده و سیدنی سر کار پیداش نمیشه. چند ساعت دیگه میگذره و همچنان سیدنی نرفته سر کار. منیجرش باهاش تماس میگیره چندین و چند بار، اما سیدنی تماس‌ها رو جواب نمیده. خب این یه مقدار برای همکارای سیدنی نگران کننده بود. وقتی منیجر میره از بقیه همکاراش بپرسه که
آیا از سیدنی خبر دارید یا نه؟ چرا نیومده سر کار؟ اونا میگن که نه، ما هم بی خبریم. منیجرش میگه آخه تلفنش رو هم پاسخ نمیده و همکاراش اینطوری بودن که نمیدونیم، ما هم ازش خبر نداریم. همکارای سیدنی یه مقدار نگران میشن به خاطر اینکه سیدنی اصلا از این اخلاقهایی نداشت که یهو بی خبر سر کار پیداش نشه. اگر به هر دلیلی میخواست دیر کنه یا نمیتونست بیاد، حتما خبر میداد. اول از همه این که به منیجرش خبر میداد. حتی اگه نمیخواست به منیجرش بگه، به یکی از همکاراش میگفت و تا به حالم پیش نیومده بود که دیر کنه، حتی چه برسه به اینکه کلا سر کارش رو میس کنه، از دست بده و نره. همکاراش هم شروع میکنن باهاش تماس گرفتن، اما میبینن پاسخ تماس همکاراش رو هم نمیده و توی این پوینت میگن اوکی، بذار به خانواده‌اش زنگ بزنیم. قطعا خانواده‌اش از سیدنی خبر دارن. همین کار رو میکنن، با خانواده سیدنی تماس میگیرن و مادرش هم همون حرف رو میزنه، میگه نه، منم از سیدنی خبر ندارم. آخرین بار دیروز بعد از ظهر دیدم یک اسنپ گذاشته و من وقتی براش یک ریپلای گذاشتم روی اون پستش، جواب ریپلای من رو هم نداد. منم ازش خبری ندارم. در واقع همه آخرین خبری که از سیدنی داشتن روز قبل ساعت 7 بود. قبل از اینکه از خونه بزنه بیرون، بره وارد ماشین آدری شه. حالا یا همه اون پستش رو آخرین بار دیده بودن که از خودش آپلود کرده بود، یا آخرین باری که تکست زده بود به دیگران یا بقیه بهش تکست زده بودن و سیدنی جوابشون رو داده بود، ساعتش مال قبل از 7 بعد از ظهر بود. تنها یه نفر این وسط خیلی مشکوک بود، اونم آدری بود. چون آدری کسی بود که آخرین نفر سیدنی رو دیده بود، آدری کسی بود که تازه توی زندگی سیدنی وارد شده بود و خانواده‌اش ذره‌ای وای نمیستن وقت رو تلف کنن. با پلیس به سرعت تماس میگیرن و حتی توی فضای مجازی هم شروع میکنن پست گذاشتن. به پلیس میگن اینجوریه، دختر ما حس میکنیم که مفقود شده، یک اتفاق بدی براش افتاده. پستایی هم که توی فضای مجازی میذارن شامل این بود که عکس سیدنی داخلش بود و مینویسن که آخرین بار توی چه روزی چه ساعتی دیده شده. سنش رو نوشته بودن، توی این پوستر نوشته بودن که دیروز رفته سر یک قراری از داخل تیندر با یک غریبه ملاقات کرده و بعد از اون دیگه دیده نشده. گفتیم خانواده سیدنی با پلیس تماس گرفته بودن و اعلام مفقودی کرده بودن. الان پلیس باید بیاد و ولنس چک انجام بده. ولنس چک رو من توی پرونده های قبلی خیلی مفصل توضیح دادم. الان برای دوستانی که تازه وارد چنل شدن خیلی خلاصه بگم چی اگر نمیدونین. ولنس چک زمانی اتفاق میفته که یک شخصی از یکی از اطرافیانش، همسایش خبر نداره و احساس میکنه که نیروی پلیس باید بره و خونش رو چک کنه. خب اونجایی که خودش نمیتونه به زور وارد خونه کسی بشه، بهتره که پلیس این کار رو انجام بده و قانونی هم هست. با پلیس تماس میگیرن، میگن ما به ولنس چک نیاز داریم. پلیس وارد خونه سیدنی میشه. اولین چیز عجیبی که میبینه بعد و ورود به خونه سیدنی این بوده که SUV سیدنی پارک بود توی خونش. SUV همون یه ماشین شاسی بلندی داشت. ماشینش پارک بود اما خودش توی خونه نبود. سیدنی معمولاً هیچ جا بدون ماشینش نمیرفت. به جز وجود ماشینش توی خونهش چیزای دیگه‌ای هم بود که خیلی برای پلیس عجیب بود. با توجه به چیزایی که خانواده سیدنی برای نیروی پلیس تعریف کرده بودن، واقعا براشون عجیب بود توی این ولنس چک. مثل چیا؟ مثلا کیف پول و مدارک سیدنی توی خونه است. کدوم آدمی کیف پولش رو ول میکنه، تمام مدارک و آیدی کارتش رو ول میکنه و از خونه میزنه بیرون بره سر یه قراری؟ یا عینکش توی خونه بود. سیدنی همیشه عینکش همراهش بود برای اینکه اگر جایی نیاز پیدا میکرد، چون چشش ضعیف بود، بتونه از این عینک طبیش استفاده کنه. و از همه مهمتر گربش. یادتونه گفتیم یه گربه‌ای داشت به اسم میمزی؟ گربش خونه مونده بود بدون آب، بدون غذا. سیدنی اگر خودش میمرد، گربش رو بدون آب و غذا تنها نمیذاشت به هیچ عنوان. پس مشخص بوده که سیدنی قصد اینو نداشته که خونه رو برای چند روز رها کنه، ترک کنه. امکان نداشت سیدنی برای گربش آب و غذا نذاره یا گربش رو نبره یه جا بذاره که ازش مراقبت کنن. اون واقعا گربش رو میپرستید.
همه این نشونه ها، این که سیدنی خونه نبود، خیلی از چیزای شخصیش رو جا گذاشته بود، گربهش تنها بود، پیام ها رو جواب نمیداد، تلفن ها رو پاسخ نمیداد، از روز قبلش هیچ کس ندیده بودش، فقط و فقط یه چیز رو داشت به خانواده و دوستای سیدنی میگفت. اونم این که یک اتفاق بد و هولناکی واسه سیدنی افتاده. توی صحبت‌هاشون وقتی پلیس از خانواده‌اش میپرسه که شما به شخص خاصی مشکوک هستید یا نه، خانواده سیدنی میگن بله. جدیداً این چند روز اخیر سیدنی با یک دختری آشنا شده بود توی یک سایت دوستیابی به اسم آدری و این تنها آدمیه که ما خیلی بهش شک داریم، چون به قبل از حضور و ورود این آدم داخل زندگی سیدنی همه چیز تو زندگیش نرمال بود. حالا که چند روزه این دختر پیدا شده، سیدنی یهو غیب شده. اما یه سری مشکل وجود داشت. مثلا نمیدونستن فامیلی این آدری چیه، یا شماره تماسش چیه، یا اصلا آدرس خونش کجاست، شماره پلاک ماشینش چیه. پلیس یه حالتی بود که اوکی، ما تمام تلاشمون رو میکنیم سیدنی رو پیدا کنیم، ولی با یک اسم آدری ما چیز زیادی تو دست و بالمون نداریم که بتونیم سرچ کنیم. با یه اسم کوچیک آدری توی یک برنامه دوستیابی واقعا آدم نمیتونه به سرعت آمار و ته و توی همه چیز رو در بیاره، ولی به هر حال ما تمام تلاشمون رو میکنیم. یکی از دوستای سیدنی کار جالبی میکنه. وای نمیسته تا حالا نیروی پلیس از طریق مراحل قانونی و اداری بخوان یه جوری به سایت تیندر دست پیدا کنن، چون معمولاً خیلی چنین مراحلی طول میکشه و در انتها هم معلوم نیست آیا اون وبسایت، اون اپلیکیشن، اون پلتفرم اصلا اجازه بده به نیروی پلیس که وارد یک سری از اطلاعات بشن یا نه. اینا همه بستگی به این داره که قرارداد اون پلتفرم چطوری تنظیم شده. واسه همین دوستش یه کاری میکنه. اسم این دوست سیدنی بروکلین مک‌کریستال بود. برنامه تیندر رو دانلود میکنه و تصمیم میگیره که خودش تنهایی آدری رو پیدا کنه. توی این اپلیکیشن یه سری عکس فیک میذاره از خودش، مشخصات الکی مینویسه و تلاش میکنه پروفایلش رو جوری درست کنه که دقیقاً عین پروفایل سیدنی بشه که بیاد توی این اپلیکیشن مچ با پروفایل آدری، به امید اینکه اینجوری بتونه آدری رو پیدا کنه. اتفاقاً این کارش جواب هم میده. بالاخره آدری رو پیدا میکنه. توی مچ‌هایی که برای اون اپلیکیشن آورده بود میبینه که یکی از مچ‌ها آدریه و یادتون نرفته دیگه توی اون قرار اولی که سیدنی میخواست بره سر قرار، یه عکس از چت خودش با آدری گذاشته بود، منتشر کرده بود و خب این یعنی که دوست سیدنی الان یک تصویر تقریبی داره از آدری دیگه، میدونه تقریبا قیافش چه شکلیه و مطمئن میشه که اوکی این آدری همون آدریه. بروکلین شروع میکنه به آدری تکست زدن، چت کردن با این شخصیت. بهش میگه من خیلی از تو خوشم اومده، قیافه تو خوشم اومده، چقدر ما مچ هم دیگه ایم، ببین مشخصاتمون چقدر به هم میخوره و بیا با هم بریم سر قرار. اتفاقا آدری هم قبول میکنه، میگه منم از تو خیلی خوشم اومده، آره چرا که نه، حتما بیا هم رو از نزدیک ببینیم. بروکلین اینجا میگه یه کار خیلی عاقلانه دیگه‌ای هم میکنه، میگه که ببین من خیلی بدم میاد از چت کردن توی این اپلیکیشن ها، میشه شماره تماس همدیگر رو داشته باشیم، به هم تکست بزنیم، اینجوری من خیلی راحت ترم. شماره تماس خودش رو برای آدری میفرسته که اعتمادش جلب شه، میگه این شماره تماس منه، اگر که مایل بودی تو هم شماره تماستو بذار یا برای من تکست بذار که با هم به جای این اپلیکیشن تو گوشیمون در تماس باشیم. و این کارش هم جواب میده. آدری شماره تماسش رو میفرسته برای بروکلین. بروکلین به محض اینکه این شماره تماس رو به دست میاره مستقیم برای خانواده سیدنی ارسالش میکنه، داستان رو تعریف میکنه. خانواده سیدنی با کاراگاهی که روی پرونده سیدنی داشت کار میکرد تماس میگیرن، موضوع رو میگن و شماره تماس رو در اختیار اون کاراگاه قرار میدن. پلیس به محض دریافت شماره شروع میکنه به تحقیقات انجام دادن روی این نامبر که ببینن خب این آدری نام کی هست. اما یه چیز بزرگی که باعث تعجبشون میشه این بود که آدری اصلا آدری نبود. اسمش رو کاملا دروغ گفته بود. اسم اصلیش بیلی بازول بود. 23 سالش بود و
یک دوست پسری هم داشت به نام آبری تریل که با هم توی یک خونه زندگی میکردن. البته دوست پسر که نمیشه گفت، چون آبری 51 سالش بود و این در حالیه که بیلی 23 سالشه و عملاً رابطهشون یه رابطه شوگر ددی شوگر بیبی بود. پس میشه گفت با شوگر ددیش داشت زندگی میکرد، نه دوست پسرش. ببینید اسما رو اینجا با هم قاطی نکنید. الان آدری همون بیلیه که من هم از اینجا به بعد بیلی میخوام صداش کنم. شوگر ددیش آبریه. در واقع بیلی اومده بود اسمی که میخواست توی تیندرش درست کنه رو شبیه ترکیب اسم شوگر ددیش رو حالا مثلا یه اسم دیگه درست کرده بود، یه حالت مثلا رد گم کنی. پلیس با شماره بیلی تماس میگیره بهش میگن که ما از پلیسیم و در رابطه با یک دختری به نام سیدنی میخوایم باهات بیشتر صحبت کنیم. آیا از سیدنی خبر داری؟ تقریباً 24 ساعته که از سیدنی هیچ خبری نیست و آخرین نفری که با سیدنی رفته بود بیرون تو بودی. بیلی میگه که آره من سیدنی رو میشناسم، اتفاقا ما با هم رفتیم سر قرار دوممون بود، خیلی همه چیز اوکی بود، اما بعد از اینکه قرارمون میخواست تموم شه با ماشین من رفته بودیم بیرون، گفت که منو دم خونه یکی از دوستان بذار. من دم خونه یکی از دوستاش پیادهش کردم. حالا اصلا نمیدونم اونجا واقعا خونه دوستش بود یا نبود، الکی گفته بود تو اون لوکیشنی که خواست پیادهش کردم و رفتیم. به بعد از اونم من هم هر چقدر بهش پیام زدم و تکست دادم جواب منم نداده. بیلی خیلی هم با عجله با نیروی پلیس صحبت میکرد. حالتی بود که همش انگار میخواد سری گوشی رو قطع کنه و به محض اینکه این اطلاعات رو میده به پلیس میگه که آره همینا، خب دیگه پس بای. پلیس میگه نه وایسا قطع نکن، کجا داری میری؟ میتونی بیای پلیس استیشن و به سوالات ما بیشتر پاسخ بدی؟ بیلی یه ذره مکث میکنه، میگه که حکم دارید؟ میگن که نه، ما حکم دستگیری یا بازرسی برای تو نداریم. میگه خب پس من لزومی نداره پاشم بیام وقتم رو حروم کنم. شما دارید راجع به یک دختر بالغ، یک زن بالغ، یک آدم جوان بالغ صحبت میکنید که حالا خبری ازش نیست. مسئولیت افراد بالغ که با من نیستش، که به من ربطی نداره. این یه قرار ساده بود برای من و حالا به هر دلیلی دیگه پیچیده به بازی خبری ازش نیست، من نمیدونم، خودتون مسئولید. و گوشی رو قطع میکنه. اینجا دیگه داستان جوری میشه که پلیس میبینه اوکی باید FBI رو خبر کنیم. حکم میخوای؟ خیلی خوب. FBI میاد وسط. وقتی که FBI تحقیقات رو شروع میکنه، میگیره دستش، از طریق شماره تماس بیلی میتونه مشخصات شخصیش رو در بیاره. آدرس خونش رو پیدا میکنن، همون خونه‌ای که با شوگر ددیش زندگی میکرد و اتفاقا به اون لوکیشن هم میرن به امید اینکه حضوری بتونن با بیلی صحبت کنن. ولی وقتی میرن اونجا میبینن که خونه خالیه، هیچ کس توی خونه نیست، نه اثری از بیلیه نه اثری از آبری. اما خب خونه مال خودشون نبود، خونه اجاره‌ای بود. پس با لندلورد تماس میگیرن، با صاحب خونهشون. صاحب خونهشون میاد میگه که نه اتفاقا منم ازشون خبری ندارم، نمیدونم کجان، اما توی این چند روز گذشته یه سری اتفاقهای یه مقدار عجیب افتاده و چند نفر هم پیش اومده چند بار شکایت کردن به خود من. پلیس میگه چه چیزای عجیبی؟ چه شکایت هایی داشتن همسایه ها؟ لندلوردشون میگه روز 14 و 15 سرصدای خیلی زیادی از توی خونه اینا می اومد. صدای کوبیده شدن، صداهای خیلی عجیب و غریب. بیشتر از همه این سرصداها از زیر زمین می اومد. به علاوه این که بوی سفید کننده شدیدی از تو خونهشون می اومد بیرون. ببینید چقدر باید یک آدم از میزان زیادی سفید کننده استفاده کرده باشه که بوش از تو واحدی که داره زندگی میکنه زده باشه به واحدهای دیگه و همسایه ها بوی اون سفید کننده رو بفهمن. افرادی که فن ترو کرایم هستن میدونن ترکیب سرصدای خیلی زیاد از زیرزمین و بوی سفید کننده خیلی شدید ترکیب اصلا جالبی نیست و یکی از نشونه های
قتل توی پرونده های جنایی. لندلوردشون در ادامه میگه یکی دیگه از چیزهایی که اتفاقا همسایه ها شکایت کردن صدای AC بود. AC خونه اینا همش روشن بود، چند روز روشن بود. خب تو فصل زمستون کی باید 24/7 این ACش رو روشن بذاره تا کار کنه؟ خلی مگر اینکه بخوای یه سری بوها رو مثل بوی سفید کننده رو بگیره ببره دیگه. اما قبل از اینکه بریم و ادامه ماجرا رو بشنویم، ببینیم چه اتفاقی افتاده، داستان از چه قراره، میخوام یک مقدار با بیلی و شوگر ددیش بیشتر آشنا شیم. اول بریم بیلی رو با هم چک کنیم. بیلی بازول جزو کودک هایی بود که دوران کودکیش واقعا افتضاح بود. مثل خیلی از پرونده هایی که میگیم طرف محیط زندگیش نرمال بود، همه چیز اوکی بود، برای بیلی اینجوری نبود. بیلی فقط 2 سالش بود که پدرش به قتل میرسه و این اتفاق تاثیر خیلی خیلی بد و غم انگیزی توی زندگیش میذاره. اما به بعد از اون وقتی وارد دوران کودکی میشه، زندگیش یک مقدار نرمال‌تر بود، مثلا حتی توی دوران مدرسه. میشه گفت مابقی دوران کودکیش نرمال خوب جلو میره. درسش خیلی خوب بود توی مدرسه، دایره دوستاش بزرگ بود، حتی به ورزش خیلی علاقه داشت و جزو دونده‌های خیلی خوب توی مدرسهشون بود. و هر کسی که بیلی رو میدید میگفت اوکی، بیلی تصمیم داره با این کودکی خوبش، با این درس خوبش برای خودش یک آینده عالی رو رقم بزنه. اما متاسفانه بیلی همچین تصمیمی نداشت. بعد از اینکه دوران دبیرستانش تموم میشه، شروع میکنه به گرفتن تصمیم‌های بد توی زندگیش. وارد اکیپ‌های خیلی افتضاح میشه، با آدم‌های بد بر میخوره و شروع میکنه به مصرف مواد مخدر با این افراد. توی یکی از همین روابط و اکیپ‌های خیلی سمی که وارد شده بود باردار میشه و بعد از این بارداری مجبور میشه با اون آقا ازدواج کنه. اسم این آقا فردی بود. اما زندگی مشترکش با فردی اصلاً خوب پیش نمیره. فردی مدام بیلی رو کتک میزد، مدام بهش تجاوز میکرد، حتی خیلی وقتها کودکشون رو کتک میزد. رفته رفته این آسیب‌های جنسی، فیزیکی و روانی از سمت فردی به بیلی انقدر زیاد میشه که من وقتی داشتم زندگی مشترکشون رو مرور میکردم، چیزی جز آزار رسوندن و اذیت بیلی نبود تو رابطه‌شون. خب حالا شما یک خانواده رو تصور کنید که پدر خانواده یه آدم خشنه، یه آدم متجاوزه، یه آدم سایکوپته و مادر که همون بیلی معتاد به مواد مخدر. این میشه که بچه‌شون رو ازشون میگیرن. بچه از حضانتشون در میاد، حتی فردی رو هم دستگیر میکنن به خاطر این سوء استفاده های روانی و فیزیکی و جسمی که تمام مدت داشت از بیلی میکرد. اما من خیلی تحقیق کردم، ندیدم که دقیقاً چه حکمی بهش میدن، آیا اصلا هنوز زندانه، از زندان اومده بیرون، مهمم نیست. باز برگردیم به بیلی. بیلی الان توی دوره‌ایه که دیگه اون آدم خشن سایکوپت تو زندگیش حضور نداره و افتاده زندان. یه احساس امنیتی داره. بچه‌ای هم نداره که بخواد به سرپرستیش اهمیت بده، هزینه‌اش رو پرداخت کنه. بالاخره هزینه نگهداری یک بچه زیاده، مسئولیت برای آدم به وجود میاره. پس میاد به خودش نگاه میکنه، میگه که اوکی، الان وقت اینه که من یک فرش استارت داشته باشم، یک شروع دوباره نو داشته باشم و هر کی جای بیلی باشه معمولا توی چنین شرایطی میاد یک استارت خوبی رو انتخاب میکنه دیگه برای خودش. اما بیلی انگار عادت کرده بود به این که همیشه مشکل رو توی زندگیش نگه داره. عادت کرده بود به این که روز خوش رو نبینه. میشینه با خودش فکر میکنه که خب من نیاز دارم وارد یک رابطه شم با یه آدم دیگه‌ای. با کی وارد رابطه شم؟ اوکی، با یه کسی که سنش بالاتر از منه و وضع مالیش هم بهتر از منه و میتونه از نظر مالی من رو ساپورت کنه. من به شوگر ددی نیاز دارم. حالا برای اینکه این شوگر ددی رو پیدا کنه، میره توی یک وبسایتی و اونجا پروفایل درست میکنه. مشکل این نیست که بیلی تصمیم گرفته شوگر ددی توی زندگیش داشته باشه. خب آدم ها متفاوتن، سلیقه ها متفاوتن، روابط تنوع دارن، قرار نیست همه روابط مثل هم باشن و خیلی ها مثل بیلی دلشون میخواد که یه شوگر ددی یا یک شوگر مامی تو زندگیشون باشه. اوکی، خیلی هم قابل احترام. مشکل اینجا بود
اون سایته که بیلی رفته توش و اکانت درست کرده، پروفایل ساخته، خیلی سایت افتضاحی بود. این سایت در واقع سایت دوستیابی نبود، سایتی بود که اکثرا افرادی که دنبال خرید و فروش سکس هستن وارد این پلتفرم میشن و پروفایل درست میکنن. حالا بیلی رفته توی یه همچین وبسایتی که همه یا میخوان سکس کنن با یه کسی در ازاش پول بدن یا پول بگیرن و اونجا داره دنبال یه شوگر ددی با کلاس پولدار آنچنانی میگرده. خب اصلا محیط داغونیه دیگه. قطعا افرادی هم که توی همچین پلتفرمی پروفایل درست کردن، احتمال خیلی خیلی زیاد بیشترشون سرشون به تنشون نمیارزه به قول خودمون. حتی خیلی وقتا افرادی که خیلی درگیر خلاف بودن یا درگیر اعتیاد بودن میومدن توی این وبسایت اکانت درست میکردن. اصلا خیلی بدنام بود این وبسایت و حالا بیلی توی این پلتفرم داره دنبال یه پارتنر میگرده. anyway بیلی توی این وبسایت با آبری آشنا میشه. درسته که تا اینجا ما بیلی رو دیدیم که تصمیمای بدی رو برای زندگیش گرفته، با آدم‌های افتضاح وارد رابطه شده، انتخاب‌های اشتباه داشته، درگیر اعتیاد و مواد مخدر شده. اما از اینجا به بعد چیزهایی که از آبری میخوام براتون تعریف کنم 100 برابر افتضاح تر از بیلیه. یعنی تا اینجا ما الگوهایی از بیلی دیدیم که توی خیلی از آدم‌ها دیده شده. افرادی که نمیتونن خوب برای زندگیشون تصمیم بگیرن و درگیر یه سری مسائل میشن. اما آبری اینجوری نبود. آبری واقعا فریک بود. واقعا شخصیت، توی زبان انگلیسی بهش همون گروس میگن، حال به همزنی داشت. عقاید فانتزی و فتیش های واقعا عجیب غریبی داشت که از اینجا به بعد اینها رو توی رابطه با بیلی هم میاره. این رو هم بگم آبری توی سال 1999 سابقه جنایی هم داشته. یعنی اینجوری بهتون بگم زمانی که بیلی کودک بود و داشت کودکی میکرد، آبری با قانون دست و پنجه نرم میکرد، چون خب اختلاف سنی هم دارن دیگه این دو نفر. آبری به خاطر تجاوز جنسی به چند تا دختر دستگیر شده بود. شرایط این دخترها خیلی افتضاح بود. دست و پاشونو بسته بود آبری و مدام داشت بهشون تجاوز میکرد. این تجاوزها انقدر مکرر بود که پوشک تنشون کرده بود که توی اون جایی که زندانیشون کرده کثیف کاری به وجود نیاد. چون این مورد توی خیلی از کیس ها دیده میشه. افرادی که تایم زیادی داره بهشون تجاوز میشه، تعداد زیادی داره تجاوز بهشون صورت میگیره، قدرت کنترل ادرار و مدفوعشون رو از دست میدن و این آدم فریک چون میخواسته که حالا توی اون لوکیشنی که اینا رو زندانی کرده کثیف کاری به وجود نیاد، پوشک تن اینا کرده بود. نمیدونم واقعا چجوری بعد از چند سال این آدم آزاد میشه، بهش حکم آزادی میدن، بر اساس چه منطقی، ولی خب این اتفاقیه که میفته و ما توی پرونده های دهه 90 و 80 و اینا زیاد دیدیم. افراد به خاطر جنایت های خیلی وحشیانه میافتن زندان، یه مدت توی زندان رفتار درست از خودشون نشون میدن و سیستم قضایی رو گول میزنن که ما دیگه آدم شدیم، خیلی راحت میان بیرون. اما بعد از این بیرون اومدن قرار نیست که واقعا اصلاح شده باشن، قرار نیست که واقعا تغییر رفتار توشون به وجود اومده باشه. نه، اینا همون شت هستن، فقط با این تفاوت که زرنگتر گنده کاریاشون رو انجام میدن، جنایت هاشون رو میبرن جلو، تمیزتر، با مخفی کاری بیشتر که پلیس نفهمه. بعد از اینکه از زندان میاد بیرون، راه و روش زندگی خلافکارانش رو ادامه میده. حالا این خلافا شامل چیا بود؟ چکای جعلی مینوشت، میرفت از مغازه‌ها خرید میکرد، از مغازه‌هایی که چیزای آنتیک میفروختن دزدی میکرد. و اگر بخوام خیلی زندگی مالی آبری رو براتون خلاصه کنم، از طریق کلاهبرداری زیاد میتونه پول به دست بیاره. شوگر ددی امروز ما یک بیزینسمن خیلی لاکچری و آنچنانی نیست، یا یک مرد مثلا تحصیل کرده فلان خوشتیپ. یک مرد دزد کلاهبرداریه که بالای 90% از سرمایش رو از طریق دزدی و کلاهبرداری و فراود و اسکم به دست آورده. اما آبری هم دوران کودکی خوبی نداشت. آبری توسط یک پدر و مادر پدوفایل بزرگ میشه و مددکارای اجتماعی بالاخره این موضوع رو متوجه میشن که آبری داره مورد سوء استفاده جنسی و جسمی قرار میگیره توسط خانواده‌اش. حضانتش رو میگیرن، میدن به مادر بزرگ و پدر بزرگش.
اما بعد از چند سال پدر بزرگش از دنیا میره و به خاطر دلایلی که مشخص نیست مادر بزرگش نمیتونه ازش نگهداری کنه و مجدد سرپرستیش رو میده به مادرش. مادری که اون هم توی دوران کودکی آبری خیلی ازش سوء استفاده میکرد. دوران کودکی و نوجوانیش پر شده بود حالا از دزدی‌های کوچیک که در نتیجه هم بارها دستگیرش میکنن، ولی چون سنش خیلی کم بود میبخشنش. حتی توی یک سرقت مسلحانه هم دست داشته با یه سری افراد دیگه، با یه گروه دیگه. همین روند رو ادامه میده تا موقعی که میفته زندان بابت اون تجاوزها. وقتی از زندان میاد بیرون همچنان لایف استایلش همین بود، دزدی کردن، کلاهبرداری کردن و الان هم که با بیلی آشنا شده، بیلی یه جورایی شوگر بیبیشه. اما همونطوری که اول اینترو براتون گفتم، رابطه بین این دو نفر یک رابطه شوگر بیبی شوگر ددی که ما توی فضای مجازی میبینیم، ما توی فیلم ها میبینیم یا حتی شاید گاهی اوقات توی اطرافیانمون ببینیم نبود. رابطهشون خیلی عجیب بود، خیلی دارک بود و اصلا فراتر از این حرف ها بود. حالا براتون میخوام بیشتر تعریف کنم از چیا داریم صحبت میکنیم. اولین چیز این که آبری فقط و فقط با بیلی در ارتباط نبود. آبری چند تا شوگر بیبی دیگه، یا به اصطلاحی که حالا خودش به کار می برد، چند تا جادوگر کوچولوی دیگه هم دور برش بود. حالا بهتون میگم این جادوگر کوچولوها داستانش چیه یه ذره جلوتر. آبری خودش رو مالک و صاحب یک فرقه‌ای میدونست به اسم فرقه سکس ومپایرها. اسمی بود که خودش به این فرقه داده بود. حالا چرا ومپایر؟ به خاطر اینکه آبری واقعا اعتقاد داشت که من قدرت‌های خارق‌العاده دارم. من قدرت‌های عجیب دارم، قدرت‌های ماورایی دارم و حتی اگر بخوام میتونم پرواز کنم. فقط یه ذره روی این پروسه پرواز باید بیشتر کار کنم. میشه بالاخره یه روزی پروازم رو انجام میدم. و باور هم داشت که میتونه ذهن‌خوانی هم انجام بده. این باورهایی که به نظر من و شما خیلی عجیب غریب و مسخره و حتی شاید خنده‌دار بیاد، از نظر بیلی اینطور نبود. از نظر بیلی خیلی جذاب و هیجان انگیز بود. این میشه که بیشتر و بیشتر دلش میخواد بدونه. رابطهشون اینطوری شده بودش که آبری میشست براش خیلی مسائل رو باز میکرد، راجع به قدرت‌هایی که داره، راجع به باورهایی که داره، و بیلی اینجوری بود که چه جالب، من سر تا پا گوشم، من تشنه اینم که بیشتر از این چیزا بدونم. گفتیم که آبری با چند تا دختر دیگه هم در ارتباط بود دیگه. به اینا میگفت چی؟ جادوگر یا جادوگرهای کوچیک. میگفت اینا جادوگرهای کوچیک منن و از اونجایی که بیلی توی تمام این دخترها از همه بیشتر شور و شوق نشون میداد و جزو اولین شوگر بیبی هاشم بود و به این باورهای مسخره آبری احترام میذاشت، بهش میگفت کوین ویچ، یعنی ملکه جادوگر. یعنی دیگه توی این دخترایی که دور و بر من هستن و من جادوگرای کوچیک صداشون میکنم، تو ملکه منی، تو کوینشونی، برتری داری نسبت به همشون. آبری حتی معتقد بود که من قدرت شفادهنده دارم دیگه. اینجوری بودش که تمام مدت به بیلی میگفت اگر مریض شدی، اگر سرما خوردی، اگر هر مشکل فیزیکی برات پیش اومد، اصلا نگران نباش، من میتونم تو رو شفا بدم. بدون داشتن نگرانی و استرس توی زندگیت از این بیماری ها زندگی تو ادامه بده. تا زمانی که کنار منی، دست من روی سر توه و از این مدل هایی که ما زیاد دیدیم، من تو رو درمان میکنم و این حرفا. یه مغازه عتیق فروشی باز کرده بود و به بیلی گفته بود که تو هم بیا در کنار من توی این مغازه عتیق فروشی با هم کار کنیم، که البته من فکر میکنم بیشتر این اجناس رو یا از این ور اون ور دزدیده بود و یا اینکه پولش رو از این ور اون ور دزدیده بود، کلاهبرداری کرده بود. گفتیم کلا آبری چجوری سرمایه به دست آورده دیگه. به بیلی میگه تو هم بیا اینجا در کنار هم کار کنیم، عزیزترین شوگر بیبی منم هستی و در کنار این کار کردن و زندگی مشترک و زندگی توی یک خونه با هم دیگه، حتی این فانتزی های عجیب و غریب جنسیمون رو هم میبریم جلو.
البته بیشتر فانتزی های عجیب غریب جنسی خودش منظورش بودا، چون بیلی تا قبل از آشنا شدن با آبری هیچ آیدیایی نداشت که آدما میتونن انقدر تفکر عجیب غریبی واقعا داشته باشن. anyway بعد از مدتی آبری پیشنهادی به بیلی میده. میگه که برو توی تیندر پروفایل درست کن، زنای مختلف رو پیدا کن، دخترای جوون و دخترای زیبا رو، دخترایی که با فانتزی های جنسی که من توی ذهنم دارم و تو هم باهاشون آشنایی، اینا رو پیدا بکن و با یک اسم فیک هم پروفایل درست کن، بیارشون توی رابطه ما که ما از اینا استفاده کنیم. در واقع باید میگفت که از اینا سوء استفاده کنیم، اما خب حالا برنامه هم از این قرار بود که بیلی کسی رو پیدا کنه، بار اول باهاش بره سر قرار. اگر که دید اون دختر همون چیزیه که میخوان، همون چیزیه که آبری در واقع خوشش میاد، اون دختر رو برای قرار دوم بیاره خونه آبری و آبری با اون دختر از نزدیک روبرو شه و بهش این فرصت رو بده که اون دختر وارد فرقه‌شون بشه. خیلی خواسته عجیبیه. از کجا تو میدونی آدما بعد از دیدن تو علاقه دارن که به فرقت ملحق شن؟ اصلا از کجا میدونی آدما علاقه دارن که تو رو ببینن؟ ولی به هر حال نقششون از این قرار بود. حالا یه مقدار میخوام این دخترای مختلفی که توی این فرقش می آورد و قوانینی که داشت براشون تعیین کرده بود رو براتون بیشتر باز کنم. رابطه اینا چجوری بود؟ آبری شوگرددی اینا بود، یعنی این که میگفت من هزینه خیلی از چیزاتون رو به عهده میگیرم، قبول میکنم. مثلا میخواید برید ناخونتون رو درست کنید، من پولشو میدم. میخواید برید لباسی بخرید، من هزینه‌شو میدم. میخواید با دوستاتون بریم بیرون غذا بخورین، من هزینه‌شو میدم. هر هزینه کوچیک کوچیکی که ممکنه آدم‌ها توی زندگیشون داشته باشن و خب یک شوگرددی براش هزینه میکنه. میگفت من این هزینه‌ها رو به عهده میگیرم، اما شما هم در عوض هر زمانی که من میگم باید بیاید و گروهی با من سکس کنید. یهو مثلا 3 تا 4 تا 5 تا دختر رو جمع میکرد که خودش با همه این دخترها سکس کنن. این سکس ها هم خیلی سکس های عجیبی بود، اکثرا خیلی تو قالب سکس خشن بود، با سکس تویز مختلف انجام میشد. اما خب شرایطش این بود دیگه و اون دخترها هم باید این سکس های گروهی رو قبول میکردن اگر که میخواستن یک سری از هزینه هاشون رو آبری به عهده بگیره. این دخترها هم باید آبری رو ددی صدا میکردن. بیلی هم از اونجایی که گفتیم ملکه جادوگر بود و اولویت داشت توی تمام این شوگر بیبی ها برای آبری، اون رو هم باید مامی صدا میکردن. و اما شرط آخر توی ارتباط این آدم‌ها، این دخترها که به عنوان شوگر بیبی بودن باید توی کلاهبرداری‌ها و دزدی‌های آبری هم بهش کمک می‌کردن. مثلا یهو آبری نیاز داشت که یکی از این دخترها رو بفرسته برن توی یه مغازه و یه چیزی کش برن، یه چیزی دزدی کنن. اینا باید قبول میکردن، باید این دزدی‌ها رو هم انجام میدادن، چون که آبری نمیتونست تمام مدت خودش این کار رو بکنه. خب بالاخره اولا که سابقه جنایی داشت، بعدم این که قیافش تابلو میشد دیگه. بیلی هم نمیتونست همش این کار رو کنه، چون بیلی هم بعد از یه مدت وقتی توی اون مغازه ها میرفت قیافش تابلو میشد. پس این میشه که میبینن به چهره‌های جدید برای دزدی نیاز داریم. اما از اونجایی که ما میدونیم تمام فرقه ها هیچ وقت راه و روش درستی رو در پیش نگرفتن، این فرقه هم همینطوره. آبری اون روی خوش و مهربون همیشگیش رو ادامه نمیده. حالتی که خب من هزینه شماها رو میدم، شما هم بیاین هر از گاهی یک گروپ سکسی بکنیم و برید خونتون. نه، کنترلگری های آبری روی این دخترها شروع میشد. و وقتی میگم کنترلگری، مکسیمومش رو توی ذهنتون تصور کنید. از یه جایی به بعد دیگه اجازه نمیداد این دخترها با هیچ کسی در ارتباط باشن. خط مخصوص براشون میگرفت، فقط با اون خط میتونستن با آدمها ارتباط برقرار کنن. حق نداشتن هیچ مرد دیگه ای رو توی زندگیشون ببینن. این در حالی بودش که خود آبری دور و برش پر بود از دخترهای مختلفا و به حدی میرسید که دیگه مجبور بودن بابت هر کاری، هر چیزی کوچیکی توی زندگیشون از آبری کسب اجازه کنن. من میخوام برم نوک موامو کوتاه کنم، آقای آبری اجازه میدی؟ یا اجازه میدی من الان میخوام برم دستشویی؟ اجازه میدی من الان مثلا برم یه ناهاری بخورم؟
واقعا در این حد بود. خیلی وقتها آبری و بیلی این دخترها رو توی خونه خودشون توی سری از اتاقا برای چند روز زندانی میکردن و یا اینکه آبری میرفت براشون یه اتاق توی یه موتلی میگرفت و چکشون میکرد. حق نداشتن از توی اون اتاق موتل بیان بیرون. یک کنترلگری خیلی سمی، واقعا زیاد، میزان زیاد از این کنترلگری رو داشتیم میدیدیم. من توی پرونده های جنایی این لول های کنترلگری معمولاً کمتر باهاش روبرو میشم. آبری درگیر یک وسواس عجیبی بود برای این کنترل کردن. در واقع این دخترها باید هر 3 ساعت یک بار آپدیت از خودشون به آبری میدادن. حتی اگر آبری اصلاً به اونا پیامی نمیزد، زنگی نمیزد و ازشون چیزی نمیپرسید، وظیفه این دخترها بود که هر 3 ساعت یه بار از خودشون خبر بدن به آبری. این فشارها انقدر زیاد میشه که دونه دونه تمام دخترهایی که اومده بودن تا با آبری وارد رابطه بشن، به هوای اینکه آبری شوگر ددیشون باشه، کمکشون کنه، یه کمک خرجی باشه تو زندگیشون، ولی حالا اصلا همه چیز از این رو به اون رو شده بود واسهشون. خطشون رو عوض میکنن، آبری رو بلاک میکنن و آبری میمونه و بیلی. هیچ دختر دیگه دور برشون نبود. اینجا آبری به یک باوری میرسه. میگه من یک اشتباهی داشتم میکردم. اشتباه منم این بود که این دخترها رو رها کردم. خیلی براشون شرایط رو سفت و سخت نکرده بودم. خیلی بهشون فشار نیاورده بودم. من آزادی دادم به این دخترها و برای همین اینا بعد از یه مدت منو گذاشتن و رفتن. اگر که من این دخترها رو می آوردم تو خونم، زندانی می کردم و اجازه نمی دادم که از خونه خارج شن، دست و پاشون رو می بستم توی زیرزمین توی یک اتاقی نگهشون می داشتم، این اتفاقا نمی افتاد. اینا همشون بعد از چند وقت دیگه نمی تونستن منو ترک کنن و این میشه که تصمیم میگیره بره بگرده دخترهای جدید پیدا کنه و اینا رو بیاره توی خونه، زندانی کنه، هر کاری که دوست داره انجام بده، تبدیلشون کنه در واقع به برده های جنسی خودش و بیلی. بعد از این هم که دیگه اون دختر دلش رو نزد، دیگه خسته شدن ازش، دلشون یک برده جنسی جدیدی میخواست، بکشنش. چرا بکشنش؟ چون اگر که رهاش کنن، ولش کنن، که خب میره مستقیم به پلیس میگه دیگه. پس بهترین چیز اینه که از شر اون آدم خلاص شن. پس حالا یه چیز دارکتر تو رابطه این دوتا شروع شده. دزدیدن، زندانی کردن، شکنجه کردن و در نهایت کشتن دخترها. یه حرف عجیبی هم به بیلی میزنه. میگه که ببین، بر اساس باورهایی که من تا الان به دست آوردم، بر اساس قدرت‌های خارق‌العاده‌ای که دارم، اگر ما بتونیم یک زنی رو بیاریم و به قتل برسونیم با یه سری مراسم خاصی که حالا خودش توی ذهنش داشت و ما دیدیم توی خیلی از فرقه ها با مراسم‌های خاص آدم‌ها رو به قتل میرسونن، این قدرت ماورایی خیلی بیشتر میشه و حتی تو هم بیلی قدرت زیادی به دست میاری. تو هم مثل من نامیرا میشی، قدرت شفا دهنده پیدا میکنی و تنها کاری که ما باید بکنیم اینه که اینا رو بکشیم. آخرین نفسی که داره از دهن اینا در میاد و ما نفس بکشیم و اینجوری اون قدرته به ما اضافه میشه. خیلی عجیبه حتی بیان اینجور چیزا، ولی خب به هر حال من فقط دارم برای شما باورشون رو بازگو میکنم. حالا از اینجا به بعد بیلی و آبری توی تیندر مشغول گشتن بودن که بتونن دخترهای مختلف رو پیدا کنن. حتی آبری پیشنهاد میده، میگه زمانی که میخوایم اینا رو شکنجه بدیم، میخوایم بهشون تجاوز کنیم و در نهایت بکشیمشون، از این صحنه ها فیلم برداری میکنیم و تمام این صحنه ها و فیلم ها رو میتونیم به قیمت $1,000,000 بفروشیم. نمیدونم آبری این مبلغ رو از کجاش آورده. نمیدونم بر اساس چه چیزهایی فکر کرده آدمهایی توی دنیا وجود دارن که $1,000,000 بابت مثلا یه فیلم قتل هزینه کنن. فکر میکنم فیلم جنایی، فیلمهای ترسناک، فیلمهای هالیوودی، فیلمهای بالیوودی زیاد دیده بوده، یه کتابهای تخیلی زیاد میخونده، چون توی دنیای واقعی اینطوری نیست. یه نفر اگر $1,000,000 پول داشته باشه بابت خرید یک فیلم نمیده. بخواد انقدر هزینه کنه، نصف اینو هزینه میکنه، خودش میره یک
صحنه مجلسی قتل برای خودش درست میکنه. دیوونه نیست از خودش رد و آثار خرید و فروش چنین محتوایی رو به جا بذاره. ولی به هر حال آبری بود دیگه. ما میدونیم ذهن آبری یک ذهن بیماره و خب خیلی هم جای تعجب نداره از یک ذهن بیمار همچین تفکرهایی بیاد بیرون. مجدد ما رسیدیم توی پرونده به همون روزی که سیدنی با بیلی قرار گذاشته و فرداش دیگه هیچ خبری ازش نیست. خب یه جورایی میشه تا الان حد زد که چه اتفاقی برای سیدنی افتاده دیگه. الان ما با طرز تفکر و باور آبری و بیلی آشنا شدیم. با نقشه هایی که توی سرشون داشتن آشنا شدیم. بوی سفید کننده توی کل خونه، سرصدایی که از زیر زمین می اومد، حدس هایی میشه زد. اما میخوام این موضوع رو بیشتر براتون باز کنم. پلیس الان حکم بازرسی خونه این 2 نفر رو گرفته، وارد خونه میشه تا همه جا رو چک کنه. اولین چیزی که خیلی توجه پلیس رو جلب میکنه تمیزی بیش از حد داخل خونه بود. اما این تمیزی که الان توی ذهن شماها میاد یک خونه‌ای که همه جاش داره برق میزنه نبود، نه. بعضی از بخش‌های خونه بسیار تمیز شده بود. بعضی از بخش‌های خونه گند و کثافت گرفته بود. مثلا شما می‌دیدید یه دیواری کامل سفید شده. بوی شدید سفید کننده میده و ذره گرد و خاک روی این دیوار نمیبینید، اما دیوار روبرویش انقدر کثیفه، انقدر گرد و خاک روش نشسته، انقدر مثلا لک های مختلف روش نشسته که حالتون به هم میخوره. نگاه کنید، میدیدید یه قسمت زمین بسیار تمیزه، قسمت دیگه زمین که اونورتره فرشش گند گرفته، پر خورده آشغاله. این تمیزی های تیکه تیکه‌ای که دیده میشد فقط و فقط یه چیزو میتونست به نیروی پلیس بگه، اونم این که توی این بخش‌های تمیز جنایت اتفاق افتاده و به خاطر اینکه این آثار جرم و جنایت رو از بین ببرن مجبور به تمیزکاری بیش از حد شدن. وگرنه اگر یک نفر OCD داشته باشه، وسواس تمیزی داشته باشه، یه جای خونه رو تمیز کنه یه جا کثیف باشه نیست. چیز بعدی که توجه پلیس‌ها رو جلب میکنه این بود که یه سری لوازم از توی خونه کم شده بود. مثلا مشخص بود که یه ردیف لباس‌ها توی کمد نیست. حالتی که انگار این زوج خیلی سریع یه سری لوازم و لباس رو جمع کرده بودن و از خونه زده بودن بیرون. یه سری لوازم عجیب پیدا میکنن، مثل قلاده سگ. از چه نظر میگم عجیب؟ این کاپل اصلا سگ نداشتن. یه عالمه داکت تیپ پیدا میکنن که باز دوباره داکت تیپ توی پرونده های جنایی وقتی به میزان زیاد وجود داشته باشه نشون دهنده چیز خوبی نیست. مقدار زیادی کیسه‌های پلاستیک پیدا میکنن، مقدار خیلی زیادی سفید کننده و وایتکس پیدا میکنن که همه این سفید کننده ها هم خالی بودن، فقط باطلشون مونده بود. و در آخر کلی اسباب بازی های جنسی که خب حالا این پیدا شدن اسباب بازی های جنسی و سکس تویز خیلی نمیتونه موضوع عجیبی باشه. زوجها میتونن اسباب بازی های جنسی داشته باشن توی خونهشون به مقدار زیاد، اما خب ما میدونیم دیگه آبری و بیلی برای چی این میزان سکس تویز داشتن، به اصطلاح به خاطر اون فرقه عجیب و غریب سکسی که آبری را انداخته بود. ولی تنها چیزی که پیدا نکردن خون بود توی کل آپارتمان. مثلا منتظر این بودن که لکه خون، یه مدرکی، چیزی پیدا کنن، اما هیچ خونی وجود نداشت توی خونه. اما پلیس میدونست یه اتفاقی توی اون خونه افتاده، یه اتفاق بدی هم افتاده. ترکیب تمام این چیزایی که گفتیم توی صحنه‌های جنایی کاملا داره فریاد میزنه که یه چیزی شده، طرف تمیز کرده صحنه جرمو و فرار کرده. در حالی که پلیس داره توی خونه اینا جستجو میکنه که ببینه چیزی میتونه پیدا کنه یا نه، خانواده سیدنی دارن با میدیا صحبت میکنن در رابطه با مفقود شدن دخترشون. همه چیز رو میگن، حرف میزنن، امید دارن که شاید سیدنی رو کسی جایی دیده باشه حالا چند روز قبل و بتونه اطلاعاتی رو با خانواده‌اش در میون بذاره. همینطور عکس این 2 نفر رو توی رسانه‌ها پخش کرده بودن به عنوان افراد تحت تعقیب در رابطه با پرونده مفقودی سیدنی.
در حالی که پلیس دنبال بیلی و آبریه، نه به اتهام قتل، به خاطر اینکه هنوز چیزی پیدا نکردن و امید دارن که سیدنی زنده باشه، اما به اتهام اینکه این دو نفر ممکنه سیدنی رو دزدیده باشن، چون آخرین افرادی بودن که سیدنی رو دیدن. در واقع بیلی آخرین شخصی بود که با سیدنی دیده شده بود و سیدنی هم اصلا با پلیس همکاری نکرده بود دیگه، اگه یادتون نرفته باشه. وقتی طرف با پلیس همکاری نمیکنه، یعنی رسما توی همچین شرایطی داره میگه من مشکوکم، به من شک داشته باشید، من میتونم مظنون باشم. کار عجیبی که این زوج کردن چی بود؟ میان توی فیسبوک یک پستی از خودشون میذارن، یه ویدیویی میذارن، اونم نه تو صفحه فیسبوک خودشون، تو صفحه فیسبوک سیدنی. اگر که از فیسبوک استفاده کرده باشید یادتونه دیگه یک آپشنی داشت که شما میتونید تو تایملاین طرف مقابلتون یه چیزی رو بذارید باهاش شیر کنید. این کار رو میکنن. بریم یک مقداری از ویدیو رو ببینیم و باز برگردیم پیش من. Good morning, Lincoln and Omaha and probably several other places. This is Aubrey Trail and this is Bailey Boswell. I guess y'all also know her as Audrey. But we've spent the last few days watching ourselves being slammed and crucified in the newspapers, and we thought it was time we had our say. You know, in America, I sure thought it was a trial first, but I guess not. You've heard all of this stuff about my criminal history. All true. Been convicted of bad checks and forgery and all that good stuff, but never been convicted of anything like, I guess I'm a person of interest on now. So this has pretty much cost me my life, and I appreciate that from the Lincoln Police Department and the FBI and all those other agencies. Pray for Sydney. I hope she's found soon. I wish the family the best. I'm sorry that she wasn't with you on Thanksgiving. یه ویدیوی دیگه هم وجود داره که توی این ویدیو فقط بیلی صحبت میکنه، خودشو معرفی میکنه، میگه که من بیلیم یا همون آدری یا چند تا اسم دیگه که باهاش توی تیندر اکانت درست کرده بودم. اما الان راجع به خودم نمیخوام صحبت کنم، میخوام در رابطه با سیدنی صحبت کنم. من سه‌شنبه سیدنی رو دیدم، با هم رانندگی کردیم، وید کشیدیم، بعدش قرار بود که برای بار دوم همدیگر رو ببینیم. همین اتفاق هم افتاد، برای بار دوم همو دیدیم و من در انتها سیدنی رو دم خونه یکی از دوستاش پیاده کردم. اتفاقا با هم برنامه ریخته بودیم که آخر هفته بریم به یک کازینو، اما دیگه هیچ خبری از سیدنی من دریافت نکردم. نه تماسای منو پاسخ داد، نه پیامامو جواب داد. خواستم به خانواده سیدنی بگم که خیلی متاسفم از اینکه هیچ خبری از سیدنی ندارید، اما من توی این داستان دخیل نیستم. من هیچ دستی توی مفقود شدن یا بیخبری سیدنی ندارم. امیدوارم به زودی سیدنی پیدا شه. سیدنی دختر خیلی شیرین و فوق‌العاده‌ای بود. مجدد آبری یه ویدیوی دیگه از خودش آپلود میکنه که جلوی دوربین وایساده و میگه که آره، یه سری صحبت‌ها داره راجع به ما میشه که ما سیدنی رو به قتل رسوندیم، ما سیدنی رو فروختیم به قاچاقچی‌های اعضای بدن و چون من یک شخصی هم که سابقه جنایی دارم، همه اتهاما اومده روی من، همه انگشتشون رو گرفتن به سمت من. و دوباره توی این ویدیو سرتون رو نخوام درد بیارم، میگی عالم توجیه میاره که به این دلیل به اون دلیل تمام این حرف‌ها شایع است. من و بیلی هیچ دخالتی توی مفقودی سیدنی نداریم. اوکی، پس چرا فرار کردین؟ پس چرا با پلیس همکاری نمی کنید؟ پس چرا با پلیس صحبت نمی کنید؟ پس چرا انقدر مشکوک خون زندگیتون؟ ولی خب پلیس از طریق همین ویدیوهایی که آپلود کرده بودن میتونه لوکیشن این دو نفر رو ردیابی کنه و در نهایت دستگیرشون میکنه. وقتی که دستگیر میشن یه سری لوازم پیدا میکنن بین این دو نفر که شامل چکمه و یه سری لباس بود و نقشه های مختلف، چند تا گوشی مختلف و اینجوری معلوم بود که احتمالاً میخواستن فرار کنن به سمت مکزیک. گفتیم توی لوازمی که پلیس ازشون میگیره چند تا گوشی بود دیگه. یه دونه از این گوشی‌ها گوشی اصلی آبری بود، یعنی سیم کارت اصلیش داخلش بود و اپلیکیشن های اصلی هم که باهاشون کار میکرد توی این گوشی نصب شده بود. لوکیشن هایی که رفته بود هم توی این گوشی مشخص بود. یه چیزو پلیس میفهمه وقتی که گوشی اصلی آبری رو شروع میکنن چک کردن. میبینن همون شبی که سیدنی مفقود شده بوده، آبری یک مسافت خیلی زیاد و طولانی رو توی یک لوکیشن جاده خاکی طی کرده.
این لوکیشنی که دارم بهتون میگم واقعا ناکجا آباد میشه بهش گفت. یه جایی که اصلا شاید خیلی کم از داخلش ترددی اتفاق بیفته. تو چی کار داری توی این لوکیشن؟ چرا باید یه همچین مسیری رو بری؟ پلیس نیرو میفرسته، چند تا نیروی پلیس میرن اون جاده، اون مسیر رو چک میکنن و بعد از کلی بالا پایین کردن اون مسیر متوجه یه چیزی میشن. یه سطل آشغالی اونجا کنار جاده وجود داشت که یه دونه دست آدم از سطل آشغال زده بود بیرون. وقتی که نزدیک اون سطل آشغال میشن میبینن که دست نچسبیده به یک بدن، یعنی اون دست جدا شده بود و یک عالمه کیسه های آشغال هم داخل اون سطل آشغال بود که وقتی این کیسه های آشغال رو میکشن بیرون میبینن خیلی سنگینه. متوجه میشن تیکه های اعضای بدن سیدنی داخل هر کدوم از این کیسه هاست. یعنی سیدنی به قتل رسیده بود و بدنش رو هم تیکه تیکه کرده بودن. با اینکه این باقی مونده بدن سیدنی رو میبرن به پزشکی قانونی، اما خیلی هم نیاز به آزمایش نبود. اون زمانی که پلیس داشت با خانواده سیدنی صحبت میکرد که مشخصات ظاهری سیدنی رو میپرسن همه این چیزا رو دیگه. اگر شخص مفقودی آثار کبود، مثلا کبودی که نه، آثار ماه گرفتگی داره، خالی داره، تتویی داره، پیرسینگ داره، جای پیرسینگ داره، اینا رو همه رو از خانواده مفقودی ها میگیرن که اگر یه وقت 1% جسدی پیدا کردن به سرعت بتونن تطابق بدن با اون مارک هایی که توی بدنشون داشتن اون اشخاص. این رو هم از خانواده سیدنی پرسیده بودن و خانواده‌اش گفته بودن که آره سیدنی تتو داره و عکس اون تتو رو به نیروی پلیس داده بودن. برای همین خیلی نیاز به آزمایش نبود. سیدنی تتو روی بدنش داشت که این تتو نشون میداد تمام این اعضای بدن متعلق به سیدنیه. همون ابتدا تو همون صحنه جرم وقتی پلیس ها دیدن. این بخش پرونده خیلی برای من ناراحت کننده بود، چون اون قسمت دست سیدنی که از سطل زده بود بیرون یه تتوی دیگه ای هم روش داشت، نوشته بودش که یه روزی همه چیز عالی میشه. این در حالیه که دست این زن قطع شده و احتمالاً به بدترین روش به قتل رسیده. موضوع اینه تمام اعضای بدن سیدنی اونجا نبود. مثلا اینکه یکی از دستاشو پیدا نکردن. به علاوه اینکه اندام داخلیش هم نبود و متاسفانه هرگز این بخش ها از بدن سیدنی پیدا نمیشه. داخل اون سطل آشغال، اطراف اون سطل آشغال پر از خون بود و این در حالیه که توی خونه بیلی و آبری هیچ خونی وجود نداشت. این سطل آشغال الان صحنه جرم پلیس بود. خیلی بیشتر همه چیز رو میگردن، نمونه برداری میکنن، یه تیکه دستکش پلاستیکی پیدا میکنن، به علاوه یه سری الیاف از لباس ها که حدس میزدن این الیاف متعلق به سیدنی نیست و میتونه متعلق به قاتل یا قاتلین باشه. درایور لایسنس سیدنی و همینطور موبایلش رو هم داخل اون سطل پیدا میکنن. یه مقدار اون طرفتر چندین متر اون برتر توی جاده کلیده ماشین سیدنی رو پیدا میکنن. دوباره چندین متر جلوتر کردیت کارتش رو پیدا میکنن. میدونید حالتی بود که انگار شخص یا اشخاص قاتل همینجوری که داشتن رانندگی میکردن لوازم سیدنی رو هم از پنجره هر چند دقیقه یه بار، هر چند متر یه بار پرت میکردن بیرون. انقدر خشونت توی این پرونده بالا بود که علت مرگ رو نتونستن 100% تشخیص بدن. یک حدسایی زدن که احتمالاً بر اثر آثار خفگی مرگ اتفاق افتاده، چون سری که پیدا کرده بودن از سیدنی دور گردنش یه ذره حالت آثار خفگی وجود داشت، ولی باز دوباره نمیتونستن اینو 100% بگن. همینطوری یه عالمه شکستگی ناخن و کبودی توی بخش‌های بدن سیدنی پیدا می‌کنن که این به ما نشون میداد سیدنی در حال دفاع کردن از خودش بوده و این آثار کبودی و زخم‌ها یا شکستگی ناخن‌ها آثار دفاعه. آبری و بیلی الان دستگیر شدن به اتهام قتل درجه 1 و زیر بار نمی‌رفتن. میگفتن نه ما ربطی به این پرونده نداریم، یکی دیگه سیدنی رو به قتل رسونده. اما در نهایت شروع میکنن به صحبت کردن با پلیس، ولی صحبت کردنشون هم به درد خودشون میخورد. اینقدر داستانهای مختلف هر بار به پلیس تحویل میدادن
که اصلا نیروی پلیس اینطوری بود که کدوم ما باید باور کنیم. فقط در این حد بهتون بگم بین 30 الی 40 تا داستان متفاوت به پلیس تحویل دادن هر کدوم. خیلیه ها، شما 30 الی 40 بار داستان ها تو هی تغییر بدی، حرف های متفاوت به پلیس بزنی، یعنی علنا داری دروغ میگی دیگه که یه دونه از این داستانا مثل قبلیه نشده. به هر حال من خلاصه‌ای چکیده‌ای از تمام این چیزهایی که به پلیس گفتن رو میخوام الان بهتون بگم. این داستان‌ها از زبون آبریه. میگه بیلی و سیدنی بعد از قرار دومشون اومدن خونه ما. من مطمئن بودم که همون جوری هم که سیدنی خوشش میاد. خیلی اعتماد به نفسش بالا بود واقعا. بعدش قرار شد که ما همون روز با هم همه سکس کنیم. و یه خانم ناشناسی که اصلا اسمش هم ذکر نشده به ما پیشنهاد داده بود که اگر یه همچین فیلمی رو رکورد کنین من $15,000 به شماها بابت خرید این فیلم میدم. سیدنی هم اوکی بود با این موضوع. ما سکسمون رو شروع کردیم و خب چون یک بخشی از سکسمون قرار بود که سکس خشن باشه، کنترل این رابطه از دست من خارج شد و تصادفی سیدنی به قتل رسید. بعد از اینکه من فهمیدم سیدنی دیگه نفس نمیکشه خیلی ترسیدم، بدنش رو تیکه تیکه کردم و لوازمش رو توی جاهای مختلف اون جاده پخش کردم. بدنش رو هم توی کیسه‌های مختلف گذاشتم و انداختم توی اون سطل آشغال. خب کل این داستان برای ما خیلی خنده داره و اصلا قابل باور نیست با شخصیتی که ما از سیدنی میشناسیم. اون اصلا گرایشی نداشت به مردها، بعدم دختری نبود که همینجوری یهو با یه کسی ندید و نشناخته بره وارد سکس شه و مشخص بود کل این ماجرا همش ساخته ذهن آبریه. طبیعتا برای پلیس ها هم همینطوری بود و نمیتونستن حتی یک کلمه از حرفهای آبری رو باور کنن. توی بازجویی‌ها با بیلی هم یه داستان‌های مشابه داستان‌های آبری رو تحویل میده. حالتی بود که انگار از قبل داستانشون رو با هم هماهنگ کرده بودن، اما خب دیتیلز، جزئیات یادشون رفته دیگه. برای همین انقدر داستان‌های متفاوتی دارن تحویل پلیس میدن. ما میدونیم وقتی افراد توی چنین شرایطی دروغ میگن مدام جزئیات، زمانبندی، اتفاقها تغییر میکنه توی داستاناشون. توی بازجویی‌ها به بیلی میگن که تو هم توی قتل دست داشتی و میگه که نه، آبری کسی بود که اتفاقی سیدنی رو به قتل رسون. بهش میگن یعنی تو توی تیکه تیکه کردن بدن همکاری نکردی؟ میگه چرا؟ من مجبور شدم. آبری یه بخشایی از بدن سیدنی رو تیکه تیکه کرد ولی خسته شد خوابش گرفت. من ادامه کارو دستم گرفتم. اصلا خیلی صحبت‌های این زوج واقعا برای من عجیبه. اینکه طرف داره میگه من اتفاقی یکی رو توی سکس خفه کردم، بعد انقدر ترسیدم که رفتم بدنش رو تیکه تیکه کردم و بعد وسط تیکه تیکه کردن خوابم برد. مگه لالایی داشتن برات میخوندن که خوابت برده؟ خیلی واقعا حرفاشون عجیب غریبه، ولی عین استیتمنت هایی که به پلیس تحویل دادن و منم دارم برای شما تعریف میکنم. حالا بریم سراغ مدارک و شواهدی که نیروی پلیس نمیتونه باور کنه این دو نفر دارن حرف درست و راست رو بهشون تحویل میدن. سوای این موضوع که حالا این دو نفر یک سره دارن داستاناشون رو عوض میکنن و اصلا این به کنار. اولین دلیل این که اگر خاطرتون باشه سیدنی قبل از قرار اولی که میخواست با بیلی بذاره توی یک پیامی ازش پرسیده بود مطمئنی خودت تنها میای سر قرار دیگه؟ مطمئنی فقط من و تو میخوایم بیایم سر قرار دیگه؟ خب این یعنی چی؟ این یعنی سیدنی دوست نداشت نفر سوم باشه توی یک رابطه‌ای، دوست نداشت کسی دیگه ای دخیل باشه، دوست نداشت پای یک مرد دیگه ای وارد رابطه باشه و این براش مهم بود. اونقدر مهم بود که قبل از قرار اولش داشت از شخص مقابلش میپرسید که اگه شخص مقابل مثلا بگه حالا نه من یه دوست پسری دارم اونم داره میاد، بگه اوکی من نمیام سر قرار. این به این معناست که اگر سیدنی میفهمید که بیلی داره میبرتش خونه و آبری هم در انتظارشه، قطعاً پاشو توی اون خونه نمیذاشت. طبق چیزی که گفتن دیگه، گفتن ما به سیدنی گفتیم بیا بریم خونه با هم چند تایی سکس کنیم. سیدنی هم گفته آره راست میگین، آره بریم یه چایی مثلا دور هم بخوریم، بریم دور هم یه سکسی بکنیم.
پس بیلی کاملا با دروغ سیدنی رو برده خونه. اینجوری بوده بهش که مثلا حالا بیا بریم خونه من بشینیم گپ بزنیم خودمون دوتا، و سیدنی فکر میکرده که واقعا فقط خودشون دوتا توی خونن. از حضور و وجود یک شخص سوم به اسم آبری روحش هم خبر نداشت. مورد بعدی صحبت‌هایی بود که با اطرافیان سیدنی انجام دادن. تمام اعضای خانواده‌اش، تمام دوستای صمیمیش، همشون به پلیس گفتن سیدنی از این شخصیت‌هایی نبود که با سکس‌های گروهی و سکس‌های باز اوکی باشه. در واقع سیدنی حتی از این شخصیت‌هایی نداشت که با یک کسی نشناخته بره یهو سکس کنه. خب این موقعیت رو خیلی تو زندگیش داشتی که بیشتر دنبال این بود اول با یکی آشناشه، بعد در پی اون آشنایی با هم یک رابطه جنسی هم داشته باشن. مثل خیلیای دیگه نبودش که حالا خیلی از زنها یا مردهایی که دوست دارن فقط یه رابطه جنسی داشته باشن. بعدم اینکه سیدنی اصلا از این اخلاقایی نداشت که سکس گروهی رو بتونه قبول کنه. شخصیتش اینطوری نبود. نه که من بخوام بگم سکس گروهی خوبه یا بده، اون واقعا تصمیم شخصی آدم هاست. بحث هم سیدنیه. سیدنی نمیپسندید، سیدنی دوست نداشت. و حالا اینا دارن میگن ما به سیدنی که یک مقدار شاید باورهاش بگیم سنتی تره یا نمیدونم چنین باورهایی نداره، اومده قبول کرده که ما با هم همه دوره هم سکس کنیم، در حالی که تو 2 تا قرار بیلی رو دیده، در حالی که اصلا آبری رو ندیده. اون یکی دو نفر گفتن یکی 2 تا خانم دیگه هم به ما جوین شدن، اصلا اونا رو هم نمیشناسه. و بعد اوکی هم بوده که محتوا سازی کنن. سیدنی که اصلا با این مسائل اوکی نیست گفته آره حتما از سکسمون فیلمم بگیرید، چرا که نه، اصلا پستش میکنم خودم. حرف چرت دیگه، همخونی نداره با جایگاه اجتماعی سیدنی، با لول تفکرش، با شخصیتی که داشتش. اینم مورد دوم که پلیسا نمیتونستن چرت و پرتای این 2 نفر رو باور کنن. مورد سوم این که توی بدن سیدنی جای زخم‌های دفاعی وجود داشت. اگر سیدنی با رضایت خودش، با پای خودش وارد این رابطه شده بود، میخواست با این آدم‌ها سکس کنه، چرا باید از خودش دفاع میکرد؟ چرا باید تلاش میکرد که قاتلش رو، متجاوز رو پرت کنه، دور کنه و انقدر خراش و زخم توی بدن و اندامش به وجود بیاد؟ این فقط در صورتی اتفاق میفته در پرونده‌های جنایی که سیدنی روحش هم خبر نداشت میخواد یک تجاوزی بهش صورت بگیره. مورد بعدی این که یه جا آبری توی صحبتاش گفت 2 نفر دیگه، 2 تا دختر دیگه به ما جوین شدن، گفتم بهتون. خب اوکی باشه، شماها 4 نفری 5 نفری داشتید سکس میکردید. پلیس میره اون خونه رو بررسی میکنه. به جز دی ان ای سیدنی، بیلی و آبری هیچ دی ان ای دیگه‌ای توی خونه اینا پیدا نمیشد. پس کو اون نفر 4م و 5می که شما دارید ازشون صحبت میکنید؟ اون 2 تا زنای ناشناسی که اومدن جون شدن به گروه سکسی شما کجان؟ چرا هیچ اثری ازشون توی خونه نیست؟ هیچ رد دی ان ای وجود نداره؟ مگه میشه؟ و اما اصلی ترین مدرک، 1-2 روز قبل از اینکه سیدنی مفقود بشه، یه سری دوربین مداربسته وجود داره که داره نشون میده بیلی و آبری رفتن توی مغازه و دارن کیت قتل خریداری میکنن. حالا این کیت قتل یعنی چی؟ یعنی دارن داکت تیپ میخرن، دارن یه عالمه کیسه های زباله میخرن، دارن یه عالمه سفید کننده برمیدارن، دارن چاقو و لوازم تیز برمیدارن. اینا همه به ما یه چیزو میگه، این 2 نفر دارن از قبل قتل این کیتو خریداری میکنن دیگه. یعنی از قبل برنامه قتل رو داشتن، قتل از قبل برنامه ریزی شده. عقب‌تر هم من بهتون گفتم اینا اصلا تو صحبتاشون این حرفا رو زده بودن که بریم یکی رو پیدا کنیم، بهش تجاوز کنیم، شکنجهش کنیم و بعد بکشیمش. حتی توی این ویدیو یه چیز خیلی عجیب دیگه پلیسا پیدا میکنن. همون روزی که سیدنی سر کار بوده، آبری میره به محل کارش. سیدنی توی یک فروشگاهی کار میکرده، فروشگاه خیلی بزرگ. آبری میره داخل محل کارش، در حالی که سیدنی داره از در خارج میشه، آبری میاد تو. در حد 1 لحظه، 1 ثانیه با هم چشم تو چشم میشن و سیدنی از در میره بیرون. یه حالتی بود که سیدنی متوجه آبری نشده بود، یعنی یه نگاه همینجوری معمولی بهش انداخته بود، نگاهی که ما در طول روز به هزاران غریبه میندازیم. اما آبری داشته سیدنی رو دنبال میکرده، میخواسته که با چشای خودش ببینه که سیدنی چه جوریه، چه شکلیه، آیا مورد پسندش هست یا نه. و این خیلی ناراحت کننده است.
سیدنی توی این ویدیو داره یک لحظه با آدمی چشم تو چشم میشه که خبر نداره فرداش قراره توسط این آدم به قتل برسه. واقعا وحشتناکه. حتی یه سری از اون لوازمی که برای مردر کیتشون بود از همین فروشگاهی که سیدنی توش کار میکرده خریداری میشه. خیلی این موضوع غیر قابل هضمه. قاتل شما بیاد از مغازه‌ای که توش شما داری کار میکنی لوازم قتل تو خریداری کنه و بره. این 2 نفر رفتن زندان به خاطر اینکه ادعای بیگناهی کرده بودن و الان باید براشون دادگاه تشکیل بشه، دادگاه‌های مفصل. در حالی که توی زندان بودن این درخواست رو میدن که ما میتونیم برای هم نامه بنویسیم و نیروی پلیس هم قبول میکنه به امید اینکه شاید این 2 نفر شروع کنن با هم نامه نگاری کردن و توی این نامه ها بتونن اعترافی بگیرن، بتونن کشف جدیدی بکنن. بیلی و آبرین نمیدونستن نامه هایی که دارن مینویسن توسط پلیس داره چک میشه. برای هم نامه رد و بدل میکنن و توی این نامه ها به قتل اعتراف میکنن. خیلی چیزا رو مینویسن، خیلی از جزئیات رو میگن، خیلی از چیزهایی که من برای شما تعریف کردم. حتی به این هم توی نامه هاشون اشاره میکنن که آفرین ایول چه داستان ساختگی خوبی از خودمون در آوردیم. حتی به این موضوع هم اشاره میکنن که اون 2 زن خیالی که گفتیم گرفت پلیس باور کرده. چقدر خنگن که فکر میکنن پلیس این حرفا رو باور کرده. خنده داره واسه من. روز دادگاهشون فرا میرسه و نمیدونم بگم روز دادگاه آبری یا روز سیرک آبری یکی از خنده‌دارترین دادگاه‌هایی بود که من توی پرونده‌های جنایی دیدم. حالا میخوام برای شما هم صحنه رو تعریف کنم که بتونید تصور کنید. آبری دادگاه‌های جدا جدا براشون میذارن. اینم بگم آبری وارد میشه از در داخل دادگاه، پاشو که میذاره به محض ورودش دستشو میبره بالا با یک صدای بلند میگه با یه لحن خیلی واقعا به نظر من خنده دار بود. میگه من آبری و پارتنرم بیلی بیگناهیم و من همه شما رو طلسم میکنم اگر که به ما گناهکاری رو نسبت بدید. و خیلی برای من دیدن این صحنه واقعا خنده دار بود. یعنی من چند دقیقه داشتم نان استاپ میخندیدم. آخه این چه کاریه میکنی مرد؟ برو بشین قشنگ تو دادگاهت مثل آدم، ببین چه جرمی کردی، چه حکمی میگیری، برو بیرون. ولی خب حالتی بود که آبری انگار واقعا باور داشت که قدرت‌های ماورایی و جادویی داره و الان کل دادگاه رو طلسم کرده. یه جای دیگه وقتی نشسته بود روی صندلی رفتارهای خیلی عجیب و غریب نشون میداد. مثلا شروع میکنه خودش رو اینطوری تکون دادن، یه حالتی که تشنج به من دست داده و میخواست بگه که من قدرت‌های خارق‌العاده دارم، منو عصبانی نکنید. برای همین میگم نمیدونم دادگاه بود یا سیرک بود. توی یکی دیگه از جلسات دادگاهش تلاش میکنه با یک شیء تیزی که کنارش بود به خودش آسیب بزنه. با تمام این کاراش هم فقط دادگاه رو به هم میریختا. اما خب این آسیبی که میخواست به خودش بزنه اونقدر شدید نبود، در حد چند تا زخم روی گردنش به وجود میاره. میبرنش بیمارستان، این زخم اصلا جدی نبود، یه خونریزی جزئی داشت و باز دوباره برش میگردونن به دادگاه. به هر حال با همه این دلقک بازی ها بالاخره دادگاهش تموم میشه و متهم بود به قتل درجه 1. هیچ شکی نبود روی این حکمش. بعد از دادگاه‌های آبری دادگاه‌های بیلی شروع میشه. بیلی دادگاهش نرمال‌تر از آبری بود، این مسخره بازی‌ها رو در نمیاره، دلقک بازی انجام نمیده، اما اون هم متهم بود به قتل درجه 1 درست مثل آبری و قرار بود که به هر دوشون اعدام با تزریق سم داده شه. بیلی توی آخرین روز دادگاهش شروع میکنه به گریه کردن و رسما التماس کردن به قاضی که رحم کنید، منو ببخشید، به من حبس ابد بدید به جای حکم اعدام، این حکم رو از رو من بردارید. دادگاه رو احساسی میکنه، قاضی رو قسم میده به دخترش که من یک مادرم، من دختر دارم. یادتونه دیگه گفتیم بیلی ازدواج کرده بود، یه دختری داشت، به خاطر اعتیادش حضانت دخترش رو ازش گرفته بودن و الان داشت دادگاه رو به دختری قسم میداد که سالیان سال بود اصلا ندیده بودش، اصلا نمیدونست الان دخترش کجاست، با کی داره زندگی میکنه، کجا داره زندگی میکنه.
به هر حال این کاراش بالاخره جواب میده. قاضی در نهایت میگه حداقل بیلی رفتارش توی دادگاه درست‌تر بود از رفتارهای آبری، حداقل اینقدر دلغک بازی در نیاورد، وقت ما رو نگرفت، شروع نکرد ما رو نفرین کردن، احترام و نظم دادگاه رو نگه داشت. و اینکه مغز متفکر تمام این داستان‌ها هم آبری بود نه بیلی. به هر حال حکم اعدام رو از روی بیلی بر می دارن، اما اون به حبس ابد محکوم بود، اجازه زدن آزادی مشروط رو نداره و هرگز نمیتونه از زندان بیاد بیرون. هر دو رفتن به زندان. بیلی که حبس ابد داره باید تا آخر عمرش توی زندان بمونه. آبری منتظر تا روز اعدامش فرا برسه و تا به همین امروز که من چک کردم مشخص نکردن روز اعدامش کیه. پرونده امروز به اتمام رسید. پرونده یک زوج دیوونه، یک شوگرددی خلوچل که واقعا مشکل روانی داشت. هر دوشون به نظر من درگیر مثل مشکلات روانی بودن. یک مردی که فرقه درست کرده بود، فتیش های عجیب داشت، کارهای عجیب میکرد و اون داشتن فانتزی ها و سکس های عجیب و غریبش در همون حد نموند، هی گسترش پیدا کرد، شاخ و برگ بهش داد، وسعت گرفت و در نهایت تبدیل شد به قتل یک دختر بیچاره‌ای که داشت اصلا واسه خودش زندگیشو میکرد، هزار و یک امید و آرزو داشت. مثل روال همیشگی این چنل، پرونده رو میخوایم با زنده نگه داشتن یاد و خاطره شخص قربانیمون به پایان برسونیم. سیدنی لوف یک زن فوق‌العاده و دوست داشتنی بود، زنی با قلب بسیار بزرگ، بسیار مهربون، زنی که دلش برای همه میسوخت، به خاطر مهربونی بیش از حدش به همه راحت اطمینان میکرد، اطمینانی که وقتی بیلی بهش گفت بیا خونه من تنهام، سیدنی لحظه‌ای با خودش فکر نکرد که شاید بیلی داره دروغ میگه. اون به خوبی توی آدمها خیلی باور داشت و میگفت همه خوبن، همه به کمک نیاز دارن، مگر اینکه عکسش ثابت شه. سیدنی لوف برای این دنیای بیرحم و سیاه زیاد از حد مهربون بود. یادش زنده و گرامی. اما در انتهای پرونده دوست دارم یه چیزی رو از شماها بدونم. راجع به یه چیزی دوست دارم برام کامنت بذارید. اینکه آیا شما اصلا تا به حال از طریق اپلیکیشن های دوستیابی وارد ارتباطی شدید؟ آیا اطمینان دارید به چنین اپلیکیشن هایی یا ترجیح میدید از روش سنتی تر وارد رابطه شید؟ اگر اطمینان دارید به چه دلیل؟ اگر اطمینان ندارید به چه دلیل؟ و یه سوال دیگه، توی چنین شرایطی وقتی که آنلاین با یک کسی آشنا میشید چه چیزهایی برای شما رد فلگه؟ چه چیزهایی باید از طرف مقابل ببینید که احساس کنید شاید جونتون به خطر بیفته، یا حالا دیگه تو شرایط کمترهات مالتون به خطر بیفته؟ مثلا طرف اصلا دنبال دوستی نیست، طرف دنبال اخاذی مالی از شما، یا طرف دنبال وقت تلف کردنه. چه چیزهایی برای شما نشون است؟ اینا رو حتما برای من بنویسید. و یه سوال دیگه، دوست دارم من این تجربه های متفاوت رو بخونم، فکر میکنم هم برای من هم برای بقیه مخاطب جالبه. سوال آخر، تا به حال پیش اومده که وارد یک قراری بشید از طریق همین اپلیکیشن های آنلاین و ته اون قرار به یک خطری تبدیل شه، یا برای اطرافیانتون چنین چیزی پیش اومده؟ اگر آره، داستانش چی بوده؟ اگه حوصله دارید برای من بنویسید، من تک تک کامنت ها رو میخونم. دمتون گرم با من همراه بودید. اگر هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید و محتوای جنایی رو دوست دارید، دکمه سابسکرایب رو بزنید. مراقب خودتون باشید. به زودی تو پرونده بعدی میبینمتون. بدرود.